سلام و وقت بخیر به بخش دومی برنامه آخر خط از نور خوش آمدید. در نخست گزارش برنامه آماده نشر است. فرایند توزیع شناسنامه‌های الکترونیکی دو سال پیش آغاز شده بود، اما به دلایل مختلف این فرایند عملی نشد. توزیع شناسنامه‌های الکترونیکی یک گام اساسی به سوی حکومتداری خوب، ثبات سیاسی و همچنان کاهش تقلب در انتخابات گفته شده است. مسئولان ریاست توزیع شناسنامه‌های الکترونیکی میگویند که تا 5 سال آینده برای افرادی که سن 18 سال را تکمیل کرده‌اند شناسنامه الکترونیکی توزیع خواهد شد. اول تمام فامیل در سیستم میشه و ما به خود فامیل هم یک شماره توزیع میکنیم. یک شماره فامیلی توزیع میشه که در تذکره کاغذی مروج نبود. بعد از او به اساس خود امو فرم فامیلی اعضای انفرادی فامیل تذکره اخذ میکنیم. ما متاسفانه در مرحله فعلی بیرون از مرز افغانستان تذکره توزیع نمیکنیم. یعنی کسی که تذکره میگیره باید داخل قلمرو به افغانستان زندگی بکنه. ریاست توزیع شناسنامه های الکترونیکی میگوید که این شناسنامه ها با معیارهای بین المللی ساخته شده است و هویت شهروندان به صورت دقیق درج حافظه این شناسنامه می شود. هر شناسنامه الکترونیکی با مبلغ $5 چاپ شده است و تطبیق کننده آن وزارت داخله کشور می باشد. تاریخ تخمینی توزیع تذکره بدوای کشور ما اول جدی انتخاب کردیم. در قسمت هزینه تذکره وزارت مالی افغانستان در نظر به مصوبه 13 شورای وزیران $15 میلیون از بودجه اختیاری دولت و تذکره الکترونیکی تخصیص داده بود، اما قسمی که ما در آغاز گپای خودم گفتم حمایت بین‌المللی از این پروژه خیلی وسیع است. فعلا ما $7 میلیون از جامعه اروپا و $7 میلیون هم از USAID از کشور امریکا در برنامه خود داریم. در همین حال وزارت داخله کشور میگوید که با توزیع شناسنامه های الکترونیکی تمام مشکلات شهروندان کشور حل خواهد شد. به همه ملت نجیب افغانستان آگاهی دارند که همه مشکلاتی که در پیش روی انتخابات ما بود، انتخابات های پارلمانی بود و خصوصا به خاطر شناسایی هویت ملت نجیب افغانستان، ای یک آغاز نوین است. آگاهان به این باورند که توزیع شناسنامه های الکترونیکی گام جدی حکومت وحدت ملی به سوی ثبات سیاسی به شمار می رود، اما گفته می شود که شرایط سیاسی، امکانات اقتصادی و سایر عوامل می تواند این فرایند را بطی و حتی نیمه کاره بماند. باز هم خوش آمدید. بیننده برنامه آخر خط از نور است. آقایان دکتر عبداللطیف نظری استاد دانشگاه و سارنول عبدالرؤوف نامی عضو مجلس نمایندگان در این برنامه با ما هستند. خیلی خوش آمدید. آقای نامی، در نخست با شما آغاز میکنیم که در گزارش هم اشاره شد که دو سال پیش آغاز شده بود پروسه توزیع تذکره الکترونیکی، باید توضیح میشد. در مجلس هم خیلی جنجال شد مسئله درج هویت قوم. فکر میکنید چی دلیلی وجود داشت که این همه بعد درازا کشید این توزیع پروسه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دارم حضور شما و میهمان عزیزتان و بینندگان عزیزی برنامه آخر خط. خب دلایل مختلفی وجود داشت که نه تنهایی که توزیعش آغاز نشد، که حتی در حدود دو سال در شورای ملی جنجالی شد. یک موضوع بسیار مهم، درج هویت‌های ملی در صفحه ظاهری تذکره های الکترونیک بود که جنجال بسیار بدرازا کشید و ده ها بار کمیته رؤسا دایر شد و به توافق نرسیدند. در نهایت آخر الامر از مجلس نمایندگان با تعدیلات این قانون در 7 فصل و 39 ماده تصویب شد که باز از طرف رئیس جمهور کرزی در اون زمان توشی نشد. و دلایلی که بارها گرچه توشی نشدنش کدام مشکل قانونی نداشت، چرا مصوبه مجلس اگر در طی 15 روز از طرف رئیس جمهور توشی نشود قانونا توشی شده محسوب میشود و کدام مشکلاتی قانون را بار نمیارد از نظر حقوقی. اما مشکلی را که در اون زمان وجود داشت و بارها مراجعه شد به رئیس جمهور که چرا این توشیح نمیشه،
رئیس جمهوری وقت میگفت که مشکلاتی عملی داره، مشکلاتی تکنیکی وجود داره که ما اگر این را توشیح هم بکنیم این عملی نیست، به دلایل ناامنی و یک تعدادی از اتباع کشور نمیتونن دسترسی داشته باشند به این تذکیره که منظورش مخالفین سیاسی حکومت بود. و همچنان وزارت عدلیه را، وزیر عدلیه را در تایی چند جلسه ای که خواستن چرا در جریده رسمی قانون توشیح نمیکنین، شما اعلان نمیکنین و رسمانی را و دست نشر چرا نمیسپارین، در حالی که از نظر قانونی خوی تایی مراحل شده در 15 روز اگر رئیس جمهور ای را توشیح نمیکنه و به دلایلی هم ای را پس رد نمیکنه و شورای توشیح شده محسوب میشه. در اون زمان اونا گفتن که تا تایی یک مکتوب به ما این قانون نرسه از ریاست جمهوری ما ای را نمیتونیم به دستی نشر بسپاریم و به همین دلایل معطل شد تا بله، یعنی یکی از دلایلش نبود همین توشیح و تصویب قانون ثبت احوال نفوذ بود که این همه به دراز کشید. یقینا رئیس جمهور دلایل اصلی را خوب علما آدم میفهمه که یا عدس میزنه آدم که گپای دیگه بوده، اما ظاهرا میگفت که این عملی نیست و مشکلات های تکنیکی داره، وزارت داخله و جمع وزارت مخابرات ظرفیت ای را ندارن که ای را توضیح بکنن و اینا روزانه از 5000 تذکیره بالاتر اینا توضیح کرده نمیتونن، در این شرایط باید شرایط قسمی آماده شوه که اینا بتونن روزانه 50000 تذکیره توضیح بکنن تا در یک سال 8 ماه اگر احیانا واجد شرایط تذکیره گیری اگر 18 میلیون نفوس باشه باید در 18 ماه ما بتونیم ای را به اکمال برسانیم و این پروسه ختم شود. در غیر آن اینا وقتی که 5000 تذکیره روزانه توزیع میکرده باشند این بهتر از معطل باشه به حکومت بعدی را. بله، این که گفتن حد زده میشه که خب رئیس جمهور دلایل دیگری هم داشت که توشیح نمیکرده قانون ثبت احوال نفوس و قانون تذکیره ها را، چی دلایل وجود داشت؟ خب در 13 سال گذشته سر نهادهای زیربینایی توجه جدی صورت نگرفته بود که یکشم امی قانون ثبت احوال نفوس بود که از این طریق کمیسیون اصلاحات اداری هم میشد که اصلاح کمیسیون مستقل انتخابات با معذرت کمیسیون مستقل انتخابات هم میشد اصلاح شود و روند انتخابات در افغانستان شفاف شود که در حقیقت تعداد یک حکومت دموکراسی را ما وقتی میتونیم خوب بگذاریم که اتباع افغانستان و هویتشان تثبیت باشه و یک تذکیره یا یک شناسنامه را داشته باشند که قابل اعتبار بوده باشه و استاندارد بین المللی در امروز در سطح دنیا بوده باشه. در غیر آن با این تذکیره ها یا با این شناسنامه های پنجگانه ای که حال فعلا ملت افغانستان دارن و او هم در یک تخته کاغذ هست میتونه اتباع کشورهای دیگه هم از این شناسنامه های ما استفاده بکنن و از اون طرف خط هم به سهولت، چون ما مرزی مشخص تا هنوز نداریم، به سهولت میتونن بیان وارد پروسه انتخابات شوند و حتی نتیجه را به نفی تیم دلخواهی بعضی علاقات سیاسی تغییر بدن و این سبب هم شوه که از رای تقلب کسی رئیس جمهور شوه، از رای تقلب کسی وکیل شوه، از رای تقلب کسی در شورای ولایتی جای پیدا بکنه و ده ها گپی دیگه ای که تدابا یا زیربناهای حکومت می سازه یقینا از رای اینمی تثبیت یا هویت و یک شناسنامه واقعی میتونه او شفافیت داشته باشه که متاسفانه در 13 سال گذشته سر این زیربناها توجه نشده بود و در نتیجه دیدیم ما و شما در انتخابات ریاست جمهوری نزدیک بود که افغانستان در کل به بحران برود و حتی دستاوردهای جامعه جهانی در 13 سال گذشته همه نقشی براب شود و همه نابود شود. آقای نظری، اداره توزیع تذکره های الکترونیکی وعده دادن که تا کمتر از یک ماه دیگر آغاز میشه توزیع پروسه، فکر میکنید داشتن این تذکره ها چی اهمیتی برای شهروندان داره در تثبیت هویت جمعی که آقای انعامی اشاره کردن و
حتی تاکید کردن که در امر ثبات و حکومت داری خوب این مسائل هم تذکره ها میتونه تاثیر داشته باشه. بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام ادب دارم خدمت شما مهمان گرامی جناب کسب و بینندگان محترم تلویزیون نور. اصولا داشتن شناسنامه در هر کشوری به عنوان حق اساسی و بنیادین شهروندی و همچنین مسئولیت شهروندی محسوب میشه. تا زمانی که شناسنامه وجود نداشته باشه اصولا بحث هویت ملی به چالش طلبیده میشه و در واقع مقوله شهروندی نمیتونه به صورت بنیادین مفهوم پیدا کنه. بنابراین من فکر میکنم که اهمیت مسئله وقت روشن میشه که ما رویدادهای سیاسی افغانستان را مورد مطالعه و دقت نظر قرار بدیم. مهمترین مسئله که ما در فرایند انتخابات تجربه کردیم و او گسست های زیاد را در ساختار اجتماعی افغانستان به وجود آورد و در واقع یک نوع خلای استراتژیک را مردم افغانستان در این بحران تجربه کرده، ناشی از این بود که هنوز بحث حقوق شهروندی و مسئولیت شهروندی در افغانستان توسعه پیدا نکرده و نهادینه نشده و یکی از مؤلفه های تاثیرگذار در تثبیت مقوله حقوق شهروندی و وظایف شهروندی دقیقاً میتونه شناسنامه های الکترونیکی باشه. پس به ترتیب اولین اهمیتی که ما میتونیم برای این در نظر بگیریم است که به تثبیت هویت ملی در واقع نقش بازی میکنه و این میتونه در واقع فرایندهای گذار دموکراتیک را در افغانستان تسهیل بسازه، چون انتخابات یکی از متغیرهای اصلی روندهای دموکراتیک و نظام مردم سالاری محسوب میشه. بنابراین اگر شناسنامه های الکترونیکی وجود نداشته باشه انتخابات افغانستان مثل انتخاباتی که گذشت به بیراهه سوق داده میشه، زمینه تقلب در فرایند سیاسی فراهم میشه و چند شناسنامه‌ای بودن با عنوان نقطه محوری میتونه در بحث های انتخاباتی مطرح شوه و قطعا این میتونه در واقع بنیادهای نظام مردم سالار را لرزان بسازه و قطعا اگر نظام سیاسی افغانستان به بحران کشیده میشه و با بنیادهای قوی و نیرومند ساخته نمیشه، در نهایت منافع ملی افغانستان میتونه با چالش های جدی مواجه شود. بله، اشاره کردین که بیشترین مزیت شناسنامه است که یک تثبیت هویت ملی و هویت جمعی برای شهروندان میشه. یکی از مسائل جنجالیش هم در مجلس نمایندگان این بود و انتقادهای هم زیادی صورت گرفت که چرا هویت یک قوم مشخصا در شناسنامه ها درج نمیشه، در ظاهر شناسنامه ها، وقتی که اگر هویت یک قوم درج میشد و این هویت ملی و هویت جمعی را که شما اشاره کردین چگونه تمثیل میشد در شناسنامه ها؟ ببینید هیچ منافات وجود نداره، یعنی تضاد فلسفی نیست که در تذکره هویت های قومی هم ذکر شده باشه و در عین زمان در واقع یک هویت کلان ملی هم مطمح نظر باشه. تنوع و تکثر قومی در افغانستان یک واقعیت هست. بنابراین من فکر میکنم وقتی که ما نگاه واقع گرایانه و ریالیستی به میزان جمعیت افغانستان داشته باشیم میتونه بازتاب دهنده یک نوع پلورالیزم قومی و کثرت‌گرایی قومی ارزیابی شود. پس چه منافاتی داره که ما در شناسنامه های الکترونیکی هم در واقع هویت قومی را به عنوان یک هویت خرد مطمح نظر قرار بدیم و در کنار از او در واقع هویت کلان ملی را هم بازتاب بدیم؟ من فکر میکنم که آنچه که بحران بر افغانستان ایجاد میکنه نگاه های متکثر قومی نیست، بلکه نگاه های تنگ نظرانه ای هست که تلاش میشه در واقع یک نوع کتمان هویت مورد توجه و دقت نظر حلقه های خاص قرار بگیره. من فکر میکنم که کتمان هویت در حال حاضر نمیتونه مرهمی بر زخم های افغانستان باشه. ما چه بپذیریم چه نپذیریم، چه علاقمند باشیم چه نباشیم، تکثر قومی و هویتی در افغانستان یک واقعیت است. بنابراین خوب است که ما اینا را به رسمیت بشناسیم و نگاه علمی و کارشناسانه و واقع گرایانه به روندها داشته باشیم. این کار و حذف هویت ها میتونه در واقع ناسیونالیزم خفته قومی را در افغانستان تشدید کنه و مفصل بندی کنه که این میتونه باز برای افغانستان خطرناک باشه و مانع از هویت کلان ملی باشه. بنابراین من فکر میکنم که کثرت گرایی قومی
و هویتی باید در افغانستان به رسمیت شناخته شود، هم در حوزه تیوریک و هم در حوزه عملی. تا زمانی که ما به این واقعیت ها تندر ندهیم، من فکر میکنم که بحران در افغانستان همچنان ادامه داره و این میتونه چالش های جدی را فرارای هویت کلان ملی ما ایجاد بکنه. بله، یکی از مسئولین اداره توزیع تذکره ها پیشتر اشاره کرد که با کسایی که در بیرون از افغانستان هستن این تذکره ها توزیع نمیشه و کسایی که در افغانستان هستن باید توزیع شود، ولی که چقدر مهم است یا ساده است که شناسایی شود کسایی که اتباع افغانستان هستن و برشان تذکره توزیع شود. که آقای نامی پیشتر اشاره کردن مرزهای باز وجود داره، شاید کسای دیگری از اون طرف بیان از تذکره ها بگیرن و همچنان کسایی که در بیرون هستن مهاجر هستن وقتا برای اونها باید توزیع نشود. یعنی چی زمینه های پیش از توزیع ازی باید در نظر گرفته شود که مشکل باز به وجود نیاد؟ ببینید، متاسفانه اگر نگاه سیاسی به این مسئله وجود داشته باشه که نگرانی از امی وجود داره، ممکن است اتباع کشورهای بیگانه به خصوص در ارتباط با شهروندان پاکستان در واقع تذکره یا شناسنامه الکترونیکی افغانستان بر زنا داده شود. با توجه به آنچه که شما اشاره کردین، مرزهای باز و رفتارهای بیرویهی که در دو طرف مرز وجود داره، این امکان کاملا وجود داره که عناصر زیادی از دو طرف مرز در واقع گسیل داده شود و حتی در واقع با نگاه های خاص سیاسی این مدیریت و مهندسی شود و در نهایت بتانه یک بحران نور در ساختار اجتماعی افغانستان به وجود بیاره. افزون برای اینکه هم او طرف مرز در واقع ناامن هست و هم این طرف مرز، بنابراین من فکر میکنم که نه دولت افغانستان کنترل چندانی داره و نه دولت پاکستان و شاید علاقمندی هم وجود نداشته باشه که کنترل جدی صورت بگیره. من فکر میکنم که در این راستا امو بحث حقوق شهروندی که من پیشتر مطرح کردم ایجاب میکنه که از نظر حقوقی به این روند توجه شود. افغانستان دیگه نباید به این فکر باشه، یعنی حلقه های خاصه که در واقع روند میزان جمعیت درش تغییر ایجاد بکنه. هر کس که در افغانستان زندگی میکنه شهروند افغانستان است و هر کس که در کشورهای دیگه زندگی میکنه، در پاکستان، در واقع یا در هند یا در کشورهای دیگه، اینا شهروند او کشورها محسوب میشه. من فکر میکنم که در حال حاضر مؤلفه های اصلی قدرت صرفا جمعیت نیست، بلکه روندهای دانش افزایی و آگاهی و شعور سیاسی هست که میتونه مؤلفه های اصلی قدرت محسوب شود. امروزه کشوری که با فناوری های پیشرفته، با تکنولوژی و روند توسعه و نوسازی مجهز باشه، میتونه در واقع کشورهای تاثیرگذار ارزیابی شود، نه کشوری که صرفا جمعیت زیاد داشته باشه. بنابراین یک نگرانی جدی هست که همچنان در ساختار اجتماعی افغانستان با نگاه های خاص سیاسی دنبال میشه. اما من فکر میکنم که اگر در واقع یک نگاه علمی و کارشناسانه با روندهای حقوقی در نظر گرفته شود، به این معنا که در واقع کسانی که میخواه در واقع تثبیت هویت بکنه، اینا اولا در واقع از ریشه تثبیت هویت شود و پدران یا اجداد از اینا در واقع دوسیه هایشان مورد وارثی و واکاوی قرار بگیره و بعد از ای که تثبیت شود که اینا شهروندان افغانستان هستند، او زمان این شناسنامه الکترونیکی بر اینا توزیع شود، وگرنه به صورت بیرویه هر کسی که بیاید ادعا کنه که من شهروند افغانستان هستم، ممکن است در این ارتباط ما با یک بحران اجتماعی مواجه شویم که حتی جمعیت افغانستان به 40 یا 50 میلیون در واقع برسه و این میتونه بار دیگه منازعات قومی و هویتی رو در افغانستان پدیدار بسازه که در واقع برای ثبات، امنیت و تمامیت ارضی افغانستان به شدت میدانه خطرناک ارزیابی شود. سپاسگزار. آقای نامی، چقدر مهم است که کسایی که در رأس روند قرار دارن و توزیع میکنن تذکره ها را، مسائلی را که آقای نظری اشاره کردن، جدا در نظر بگیرن و اینکه تنها از بعد یا روند حقوقی به این مسئله نگاه شود تا مسائل سیاسی و قومی، و چقدر واقعا ساده است که اینا آنچه که به عنوان نگرانی مسائل مطرح میشه بتونن جلوگیری کنن؟ خب فعلا طرز العمل را که اینا در نظر دارن برای تثبیت هویت شخص و بعد اعطای شناسنامه الکترونیک در قانون یک بخشش درج شده و یک بخش دیگرش هم طرز العمل ساختن. فعلا که ما مطمئن نیستم در اینجا سوء استفاده صورت نگیره و یک تعداد باز شناسنامه های افغانستان از کشورهای دیگه دریافت نکنن. از جمله گزینه ای را که برای انتخابی برای تثبیت هویت اینا انتخاب کردن، داشتن همون تذکره های گذشته است.
که هر کسی تذکره ای برای یکی از گزینه‌هاش هم داره برای از او باید تذکره داده شود. موضوع دوم، بنا بر مهاجرت که وجود دارد در افغانستان، تعداد اتباع افغانستان شک نیست که در کشورهای بیرون به سر میبرند و حتی یک تعدادش هم آل بسین 18 سالگی و بالاتر از این رسیدند. در این 30 سال یک تعداد اتباع در کشورهای بیرون تولد شدند و قانون تابعیت افغانستان هم خون معیار قرار میده، خاکنی اقامتگارانی بلکه خون، یعنی از پدر و مادر افغانی که تولد شده باشه او افغان محسوب میشه. بنان اینا برای تشخیص اشخاص افراد وکیل گذره، وکیل مثلا ناحیه را، شاروالی را، اینا را اینا برای تشخیص از اینا معیار قرار دادن که هرگاه از طرف اینا تثبیت شوه ما برشان تذکیره میدیم. یعنی یک روند پیچیده حقوقی را در اینجا به کار نگرفتن که در واقع بتانه اتباع واقعی کشور تذکیره بگیرن یا همیش ناسنامه که حال فعلا کار سرش جریان داره از این نصیب شوند و تعدادی که میخوان از این سو استفاده بکنن و به منظور اهداف گوناگون سیاسی، اهداف تخریبی میخوان از این تذکیره استفاده کنن، جلوی از اونا گرفته شد. من زیاد مطمئن نیستم که همچه یک گپی جلوش گرفته شد و حتی تشویشی را دارم که تا حالی را اگر اونا شناسنامه های افغانستان داشتن هم شناسنامه های دقیق نبود و ما هم او را در موردشان یک نگرش عمیق نداشتیم، میگفتیم یک ورق کاغذ است هر کسی را میتونه به دست بیاره. اما اگر در شناسنامه های برقی اگر خدای نخواسته بی توجهی شوه و یک تعداد بتانن خود افغانی معرفی کنن به منظورهای مختلف، یقینا ما آینده را نگران کننده میبینم. بله، و مهمترین مسئله که تاکید نشد که باید تا با شکل گیری دولت وحدت ملی، البته تاکید به این بود که تا برگزاری انتخابات پارلمانی که پیش رو است باید حداقل اگر کلی تذکره ها توزیع نمیشه بخش بزرگ یا زیاد از تذکره ها باید توزیع شود. چنین کاری هم ظاهرا صورت نمیگیره. فکر میکنین چرا این مهم در نظر گرفته نشد از طرف مسئولین؟ تا جایی که من در جریان هستم اینا میخوان انتخابات پارلمانی را با یک اصلاحاتی در کمیسیون انتخابات، کمیسیون شکلات انتخاباتی برگزار بکنن، یعنی کمیشنرا را کوشش بکنن تبدیل شوه و یک اصلاحاتی در روند ثبت نامی رای دهندگان در محل تا به می حد اکتفا بکنن و این تذکیره را به منظور برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در آینده توزیع بکنن. چند دلیل از اینا ای است که آل فعلا ظرفیتی که امین اکنون وجود داره در این حد است که اینا گفتن ما تا 5000 نفر روزانه میتونیم تذکیره توزیع کنیم و با گفتن که اگر احیانا ما ای را ده برابر هم اگر این ظرفیت بالا ببریم با کمک بعضی کشورهای دونر ما دیتاها را اضافه بکنیم، افراد بیشتر جذب بکنیم، تعدادی توزیع کنندگانی شناسنامه های برقی را بیشتر استخدام بکنیم، ما ای را میتونیم تا 50000 بالا ببریم. اما این کار در صورت میسر است که از توزیع، از آغاز توزیع شناسنامه ها 3 ماه حداقل سپری شود، بعد ما به 50000 ظرفیت پیدا میکنیم و دست پیدا میکنیم. در این صورت هم گفتن که نزدیک، چون در هر ماه 24 روزی کاری وجود داره و در هر روزی اگر 50000 شناسنامه اگر توزیع شود در یک ماه 1,200,000 میشه که تقریبا اگر افغانستان 18 میلیون واجد شرایط داشته باشه که همی حد زده میشه و 18 ماه وقت یا 20 ماه وقت میگیره، 20 ماه وقت وقتی که میگیره یک رای قانونی برای تمدید شورا تا به این حد نمیتونن پیدا بکنن و از قانون اساسی بار دیگه به این وسعت و گستردگی عدول کنن. سپاسگزارم. واقعا نظر یکی از معیارهایی که در نظر گرفته شده برای توزیع تذکره ها داشتن هم تذکره کاغذی است که شهروندان افغانستان قبلا داشتن. فکر نمیکنید که بارها البته شنیدیم و گفته شد که کسای دیگری هم بودن که تا پاسپورت جعلی، تذکره جعلی و با هویت افغانی داشتن و
و از این منظر اگر یکی از معیارهای گزینش باشه خیلی مشکل به وجود بیاره. بدون شک اون مکانیزم و سازوکاری که در نظر گرفته شده به باور من یک مکانیزم کاملا بدوی هست و در دنیای مدرن امروزی به نظر من نمیتونه پاسخگو باشه. به عنوان نمونه مسائل فساد اداری و رشوتگیری به عنوان یک مقوله رایج در ساختار اجتماعی و سیاسی افغانستان است. وکیل گذر بسیار براحتی با پول اندک میتونه در واقع یک شهروند بیگانه را تثبیت کنه که شهروند افغانستان هست. بنابراین نگرانی همچنان به صورت فزاینده وجود دارد. به باور ما در کنار مسائل حقوقی که باید در نظر گرفته میشد ولی نشده، اخلاق سیاسی میتونه در واقع یک نوع بازدارندگی ایجاد بکنه. اگر کسانی که متولیان امور در واقع شناسنامه الکترونیکی میباشه، تعهد ملی داشته باشه و اخلاق سیاسی را رعایت بکنه، من فکر میکنم که باید بدور از گرایش های سیاسی و قومی و هویتی تلاش بکنه که دلسوزانه در این راستا کسانی را که شهروند افغانستان هستند اینا را در واقع برای شناسنامه الکترونیکی توزیع بکنه. پیوندهای قومی و تباری که در ماورای مرزهای افغانستان وجود داره، اگر این نگاه ها به عنوان گفتمان غالب و مسلط در افغانستان در بیه، میتونه افغانستان را بستن بحران بسازه. او هزاره که در پاکستان زندگی میکنه شهروند پاکستان است، او پشتونی که در پاکستان زندگی میکنه شهروند پاکستان است. ما نباید این نگاه ها را سعی کنیم که به عنوان یک گفتمان مسلط و رایج در ساختار سیاسی و اجتماعی افغانستان مطرح بسازیم. بنابراین هر کسی که در افغانستان زندگی میکنه او میتونه شهروند افغانستان مطرح باشه. اگر این نگاه ها اشاره کردم که با یک اخلاق سیاسی دنبال شوه، میتونه در واقع تمثیل کننده هویت واقعی افغانستان باشه. در غیر این صورت هم تقلب در امینج میتونه مطمح نظر قرار بگیره، به خصوصی که ادعی با فرهنگ تقلب هم به خوبی آشنایی داره و مهارت کافی هم داره در این راستا، این میتونه در واقع یک سرآغاز دیگه ای برای در واقع تقلب در افغانستان مطمح نظر قرار بگیره. مسائلی را که شما اشاره کردین خیلی مسائل مهم است که باید جدا در نظر گرفته شود در توزیع شناسنامه‌ها. اما کسایی که در رأس امی اداره توزیع شناسنامه ها گماشته شدن ظاهرا شاید توجه چندانی به این مسائل نداشته باشن، و از طرف هم شاید قسمی که شما اشاره کردین عمدی کسایی هم باشن که ایره بر مبنای دید قومی و مسائل دیگر به ادبای غیر از افغانی هم توزیع کنن. چگونه میشه واقعا جلوگیری کرد و مردم هم مطمئن باشن که چنین کاری در توزیع مسائل مهم که تذکره صورت نمیگیره؟ دو تا موضوع میتونه مهم باشه. یکی کسانی که به عنوان متولیان توزیع شناسنامه الکترونیکی فعالیت میکنن، اینا در واقع آموزش ببینن، و ثانیاً یک بود دیگه باشه که اینا را نظارت بکنه که مبادا از طریق گرفتن پول و امتیاز در واقع اینا این پروسه را به انحراف بکشانه. دوم آنچه که مهم می باشه همکاری مردم هست. ببینید در هر پروسه‌ای که مردم همکار نباشه او پروسه به فرجام نمی رسه. به عنوان نمونه بحث امنیت افغانستان، وقتی که شکاف میان حکومت و مردم به وجود میه و مردم به دولت خود بی‌باور میشه، زمینه مشروعیت یابی و نفوذ یابی مخالفان مسلح دولت در ساختار اجتماعی افغانستان فراهم میشه، و لذاست که دولت با همه امکاناتی که داره، با همه حامیان بین المللی که داره که حق یا ناحق در اینجا حضور دارن، نمیتونه در واقع به ثبات و امنیت افغانستان کمک کنه. بنابراین در فرایند جدید یعنی نگاه های مدرن، شهروندان هستند که میتونه در واقع هم در پیشرفت جامعه نقش داشته باشه، هم در بهبود امنیت و حتی در رفاه اقتصادی. اگر همه احساس مسئولیت بکنن و به یک نحو منافع ملی و هویت ملی افغانستان برای خود مهم پردازش بکنند، بنابراین به عنوان یک دغدغه برش خواهد بود که نباید شهروند بیگانه در افغانستان تذکره یا شناسنامه الکترونیکی دریافت کنه، چون فردای میتونه به عنوان یک حلقه استخباراتی برای کشور مبدأ خود فعالیت بکنه. او علاقه به منافع ملی، به هویت ملی افغانستان نمیتونه داشته باشه، بلکه آنچه که بر از اون مهم هست در واقع هویت های بیرونی هست که به عنوان هویت مبدأ برشان میتونه مطمح نظر باشه. و چون این افراد بسیار براحتی از سوی استخباراتی و کشورها میتونه مورد استفاده ابزاری قرار بگیره، و افغانستان
مشکلات کمی که نداره، به خصوص در حوزه امنیت و نفوذ حلقه های استخباراتی و هم از کشورهای مشخص. بنابراین من فکر میکنم که اگر احساس مسئولیت جمعی، خرد جمعی و شعور جمعی وجود داشته باشه، میتونه بهترین مانع برای ای باشه که شهروندان بیگانه در واقع نفوذ بکنه در داخل کشور و اینا این شناسنامه های الکترونیکی را نصیب خود بسازند. بله، الان مسئولین اداره گفتن که تا کمتر از 20 روز دیگه در اول جدی آغاز میشه توزیع این شناسنامه ها. فکر میکنین چقدر مهم بود که پیش از این آگاهی دهی صورت میگرفت با مردم و برنامه های برای مفیدیت یا همکاری مردم در روند توزیع شناسنامه ها صورت نگرفت؟ چنین کار تا حال صورت نگرفته و چگونه وقتی که توزیع از آغاز میشه مردم بیاین همکاری کنن و از اهمیتش هم آگاهی داشته باشند؟ متاسفانه در افغانستان با بنیادهای هویت ملی همیشه به صورت سطحی برخورد میشه. ببینید همین بحث انتخابات ریاست جمهوری که به عنوان یک لکه ننگ در تاریخ تحولات سیاسی معاصر افغانستان ماند و دنیا را حیرت زده کرده، قبل از اون نگرانی های زیادی از سوی کارشناسان و مردم افغانستان و نخبگان فکری افغانستان مطرح میشد، ولی هیچگاه متاسفانه متولیان امور به این روندها توجه نکردند. اما زمان اظهار نگرانی میشد که باید شناسنامه های الکترونیکی توزیع شود، باید کمیسیون به گونه مستقل و بی‌طرف شکل بگیره و افراد متعهد که تقوای سیاسی داشته باشه، سابقه بد نداشته باشه، اینا بتوانند متولیان یک امور کلانی مثل پروسه انتخابات شود. اما نگاه های سیاسی به این مسئله سبب شد که افغانستان یک بحران بزرگ را بایش مواجه شود که نزدیک بود در واقع بحث تمامیت ارضی افغانستان با چالش مواجه شود. بنابراین در حال حاضر هم من فکر میکنم که همین نگاه سطحی به این روند وجود دارد. من میفهم که چرا دولت وحدت ملی با این پروسه کلان چنین نگاه سطحی و بدوی دارد. با باور من حتی اگر 18 ماه به طول بیانجامه، باید تلاش صورت بگیره که با نگاه های کارشناسانه علمی و در واقع مشوره گرفتن از اصحاب در واقع ای روند، از سایر کشورها و کشورهایی که روند مشابه مثل افغانستان تعیین کرده، این زمینه یک زمینه در واقع کاملا حقوقی به خود بگیره و به گونه ای پروسه به پیش برده شود که کمتر میزان تقلب در او پیش بینی شود. بنابراین من فکر میکنم که شتاب زدگی یا بگونه در واقع غفلت از این روند میتونه بار دیگه افغانستان را با بحران‌های زیادی اجتماعی و سیاسی مواجه بسازه. من فکر میکنم که انتخابات پارلمانی افغانستان با عنوان یک نقطه محوری دیگه در پیش هست و او نباید بار دیگه مثل انتخابات ریاست جمهوری سبوتاژ شود و تلاش شود که بار دیگه عناصر متقلب در واقع سرنوشت قوه مقننه افغانستان را رقم بزنه. از این منظر من فکر میکنم که اگر در این ارتباط از کشورهایی که تجربه لازمه داره، از حقوقدانا در واقع دعوت شوه و هم نخبگان فکری و سیاسی افغانستان در این ارتباط سمینارهای را مورد توجه قرار بدن که هم به آگاهی مردم کمک بکنه و هم کسانی که متولیان امور میباشه اینا آموزش های تخصصی و علمی ببینن. این زمینه وجود داره که ما کمترین میزان در واقع جهل و تقلب و یا دستاندازی عناصر بیگانه رو به این پروسه داشته باشیم. در غیر این صورت من فکر میکنم این پروسه بار دیگه تحریف میشه و افغانستان بار دیگه یک مسیر نامیمون دیگه را پشت سر خواهد گذاشت. آقای نامی، گفته شد که در کل توزیع شناسنامه ها میتونه کمک زیادی به ثبات و امنیت و حکومتداری خوب در افغانستان داشته باشه و مشخصا اهمیت بیشترش در جلوگیری از تقلب در انتخابات است. چگونه واقعا با توزیع از این میتونن چنین مسائلی به وجود بیاید و چقدر مهم است که اگر این گونه اهمیتی بزرگ داشته باشه واقعا نگاهی خیلی عمیق باید داشته باشن کسایی که در رأس اداره کار میکنن به این مسئله؟ به نظر ما این اهمیت یقینا داره که از این بالاتر اهمیت داره، نه تنها در عرصه امنیت بلکه در عرصه معارف، در عرصه رشد اقتصادی و در تمام بخش ها. توزیع شناسنامه های برقی در حقیقت یک زیربناسازی برای تثبیت هویت مردم افغانستان است که روزمره هر آدمی، هر طبعه ای ضرورت دارد تا یک شناسنامه دقیق از کشورش داشته باشد. ولی مهمی که این به طور شفاف به گونه ای توزیع شود که از این امتیاز تنها شهروندان افغانستان
مستفید شوند. ما دو مشکل بسیار اساسی را در پیش روی این توزیع شناسنامه ها میبینیم. یکی عدم ظرفیت افغانستان، چون افغانستان داره این روند برای اولین بار تجربه میکنه و حتی اگر در کشورهای بیرون هم یک روند تازه ایجاد میشه و تازه به کار آغاز میکنه، چالشایی را میداشته باشه، در حالی که افراد اشخاصی که او را به پیش میبرن اما پروسه را یا میکانیزم تطبیق میکنن از ظرفیت های بالایی هم که برخوردار باشن بازم با چالش های امراه میباشه. این یک موضوع. و موضوع دوم در عدم شفافیتی توزیع این شناسنامه ها به نظر من مشخص نبودن مرزی افغانستان است. ما امی فعلا که از نظر حقوق بین الملل ما امو دولت به گونه ای که حقوق بین الملل تعریف میکنه ما هنوز صاحب امو دولت نیستیم. چرا؟ مرزی ما تا هنوز مشخص نیست که مرزی ما تا کجاست. ما تا جایی را ادعا داریم و کسانی در یک حدی بر این ما قائل هستند عملا و ما ایرا قبول نداریم. در صورت که ما ایرا قبول نداریم و از آن جایی که ما ادعا داریم دیگرها به ما قائل نیستن عملا، این خودش یک مشکلی کلان ایجاد میکنه. حتی ببینین وقتی که از او طرف مرزها وقتی راکت پرانی میشه، ما وقتی که خاک پاکستان میگیم اونا میگن که شما اجرخ به عنوان خاک پاکستان قبول نداریم. اینی ما حتی از نظر حقوقی بسیار گپی کلان است وقتی که اونا میگن، یک گپی ساده نیست که ما از پیش مفت بگذاریم. این مشکل تنها برای افغانستان نیست. باور ما ای است که استاد گفتن که مردم همکاری کنه. باور ما ای است که مردم در این 30 سالی گذشته که انقلاب یک جرأت بی‌حد مردم داده، در ناامنی افغانستان مردم خودشان بسیار نقش دارن. به عوض از اینکه ما توقعی را داشته باشیم که مردم در امنیت هم کاری بکنن، ببینید مردم گاهی در ناامنی هم کاری میکنن. مردم هستند که انتحاری را جای میتن، در خانه شان شبا نگاه میکنن، او را به یک جای میرسانن، در موترشان هم کاری میکنن، وگرنه او از او طرف مرز خودش نمیتونه با آسانی بیاید. وقتی که او کار میکنن به نظر ما به صورت اولا نمیگم عامی مردمی افغانستان، یک تعداد که نگرش قومی دارن به هر موضوعی، به هر پدیده‌ای، اینا به نظر ما باز نگرانی وجود داره که باز همون نگرش های قومی سبب شوه که این مردمی که در این طرف مرز قرار دارن، معمول قراری معلوماتی که خودم دارم یک تعدادش شناسنامه های پاکستانی دارن، در حالی که اینا در این طرف مرز هستن و اینا در بدل از اینکه از اوجا شناسنامه های پاکستانی را دریافت کردن با کمک افراد اشخاصی که در او طرف مرز هستند، اینا حتما با اونا همکاری میکنن که شناسنامه های اینجا را دریافت بکنن. مشکل از همینجا ریشه میگیره، از همینجا پیدا میشه. اما کسی که وکیلی گذر است، اما کسی که شاروال است، اما کسی که در یک ده سکونت داره و میآید تضمین میکنه یک آدم که اینمی آدم از نمی محل است، مشکل در اینمو است. تشخیصی اونمو باید درست تشخیص شوه و به نظر ما یک معایده، یعنی یک عنصر قانونی در مورد اینمی اشخاصی که تضمین میکنند کسانی را، باید در قانون جزای عمومی افغانستان به اول درد شوه، به عنوان یک ماده تعدیلی باید پیشنیاد شوه، چون اینمی عنصر وجود نداره. تا اینا از مجازات احتمالی اینا حراس داشته باشند، به سهولت نتونن هر کسی را تضمین بکنن. در غیر آن اگر ما به وجدان مردمی را حواله بکنیم، تعدادی هستند که نگرش های قومی دارن و همچه کار را میکنن. و باز موضوع بسیار مهمی که جسمی که ضعیف باشه میکروبا داخل او جسم زیاد میشوند و هیچ امکان نداره که جلوش گرفته شود. افغانستان در این حالتی که قرار داره نه ظرفیت ایره داره که امنیت شه خودش تامین بکنه و از نظر حقوقی هم ظرفیت ها بسیار بالا نیست و شناسنامه های برقی هم برای اولین بار در افغانستان توزیع میشه و که ظرفیت سازی در این بخش کاری ساده نیست که امین. اکنون ما هیچ مشکلی در روند توزیع این شناسنامه ها نداریم. حتی ما به این باور هستم که نامایی که در وطن ما معمول است
ممکن به واسطه و وسیله کسانی در این روند راه پیدا بکنن که نامای مردم بار بار غلط نوشته بکنن، حتی نتونن اسمای مردم با محروفی که نوشته میشه و امور ما همی ظرفیت حتی تا شاید تا به می حد، چون ایتو نمیگم که مردم افغانستان ظرفیت ندارن، ولی واسطه و وسیله سبب میشه که یک تعداد راه پیدا بکنن که حتی نتونن در آلی گفته میشه که برای 5 دقیقه یک تذکیره خلاص میشه، اما 11 مشخصه که در صفحه هست همش نوشته میشه. من میترسم که اما 11 مشخصه را نوشته بکنه 4 تایش غلط باشه از سر باز نوشته بکنه. و چند بار وعده دادن مسئولینی که در رسی توزیع روان قرار دارن که چند بار وعده دادن که توزیع میشه توزیع میشه در ماه آینده، در روز آینده، وقت آینده، چون این کار صورت نگرفت. این بار فکر میکنم دیگر نهایی شده و واقعا اراده وجود داره در حکومت و در کسایی که در رسی داره هستن باید آغاز شود توزیع تذکره ها. قرار معلوماتی که ما داریم گویا این که 1 ماه بعد عملا این پروسه آغاز میشه و دیگه مشکلی فرارای از این وجود نداره، به دلیل از این که هم بودجهش وجود داره و گویا این که 1200 نفر هم در این بخش تربیت شدن و سمینارهای مختلف دیدن و امتحانهای سخت از اینا گرفته شده و این ظرفیت هم از نظر منابع بشری و هم از نظر پول فیزیکی همه این مشکلات حل است. فقط روند شروع میشه و آغاز میشه و کار عملا شروع میشه در ظرف 1 ماه دیگه. بله آقای نظری، در گزارش هم شنیدم گفتن که موانعی که وجود داشت در راه توزیع تذکره ها برداشته شده، یک مشکل وجود نداره. اگر رئیس جمهور از نشست لندن برمیگرد نخستین تذکره به تای مراسم و رئیس جمهور ادامه شوه و روان دیگر آغاز میشه، واقعا دیگر آغاز میشه نگرانی وجود نداشته باشه که بار دیگه هم باید به تاخیر بفته؟ دقیقا مثل کابینه دولت وحدت ملی هست. من فکر میکنم بارها از رسانه های اعلان شد که فردا در واقع کابینه اعلان میشه، ولی تا حال را که بیش از 2 ماه سپری میشه مردم افغانستان منتظر هستند و حتی رئیس جمهور وعده داده بود که در فلان موعد مقرر ما سعی میکنیم که فهرست از کابینه را به پارلمان معرفی کنیم. من فکر میکنم که در افغانستان به عنوان یک قاعده ما نمیتونیم این روند را هم مثل سایر متغیرهای سیاسی به گونه در واقع روش بحث کنیم که حتما بعد از سفر رئیس جمهور از لندن اولین شناسنامه الکترونیکی به رئیس جمهور توزیع خواهد شد. اما امیدواری بر از این وجود دارد که اگر افکار عمومی فشارهای اجتماعی تشدید پیدا بکنه، رسانه های افغانستان و شبکه های اجتماعی در ارتباط میتونه نقش برجسته داشته باشه، هم ما میتونیم کمترین میزان تقلب داشته باشیم و هم در نهایت پروسه با درستی و صحت در واقع به پیش برده شود. بنابراین من اشاره کردم که همان گونه که در انتخابات ایده فکر نمی کردن که بار دیگه تقلب خوران افشا شود و به گونه در واقع دولت متقلب سر کار نیاید، اما وقتی که مردم افغانستان این اراده را کردند، به خصوص نسل جوان و تحصیل کرده افغانستان، ما شاهد بودیم که یک تحولات مثبتی در فرایند فرهنگ سیاسی افغانستان شکل گرفت که فکر نمی کنم بعد از این کسانی با خیال آساده به این فکر باشه که بتونن با تقلب سرنوشت سیاسی مردم افغانستان رقم بزنن. بنابراین آگاهی مردم، فشار اجتماعی، دقت و نظارت شهروندان میتونه مهمترین عامل هم برای توزیع و هم برای جلوگیری از انحراف پروسه ارزیابی شود. سپاسگزارم. در پایان هم سپاس از حضور وقت مهمانان برنامه دکتر عبداللطیف نظری استاد دانشگاه و سورنول عبدالرؤوف نامی عضو مجلس نمایندگان. از شما بیننده های عزیز هم سپاس. تا برنامه بعدی خدا نگهدار.